سلام و صبح بخیر. صمد هستم از چینل یوتیوب خانه سیار. هنوزم در جزیره لوفوتن هستم. امروز خواستم دروازه موتر باز کردم، یک چیزی جالب دیدم، گفتم باش همراه شما هم شریک بسازم. دیگه گبی است که آدم از طرف شو نباید موتروانی کنه، به خاطر که نه کدام مناظر میبینی، نه دریا رو میبینی، نه سرک صحیح میبینی، نه اون جایی که استاد میکنی پارکینگ در کجا است، نه او رو میبینی. دیگه شو استاد کردم، همونجا شو خواب شدم. صبح خستم نفهمیم در کجا استاد کردیم. باشن روی کامرا رو دور میتم. آمدیم در قبرستانی استاد کردیم. گرچه کدام گپ نیست، حال خود روز از باز هیچ گپ نیست. دیگه شو اگه میفهمیدم که اینجا قبرستانی است، راستیش استاد نمیکردم. این چیزا که از باز وقت میگه در کامرا معلوم میشه، اگه چیزی دیدین در کامنت نوشته کنین. دیگه اینجا هنوز چای صبح هم نخوردیم، راستی اینجا دلم هم نمیشه، میخوایم از اینجا حرکت کنم، یک جایی دیگه پیدا کنم استاد کنم، یک چای صبح جور کنم. 9 بجه صبح است. دیگه یک چای صبح جور کنم، وانمو را خورده باز حرکت کنم وایتا گفته المانا را. دیگه تا آخر ویدیو با ما باشین. صبح میخوایم یک تنفش جور کنم، گوشت ماهی که ده تخم مرغ. یک رقم گوشت ماهی است که او داره، ولی بازش از روغن داره. این روغن داره، بازم کم روغن انداختم که یک کمک چرخه.
صبحانه ما آماده شد، ببینیم چه رقم آمده.